قسمت آخر از مستند داستانی سقوط شوروی. قسمت 11. میراث شوروی. آنچه باقی ماند، آنچه از دست رفت. 25 دسامبر 1991 پرچم سرخ شوروی برای آخرین بار پایین کشیده شد. باد سرد زمستانی آن پرچم بزرگ با داس و چکش طلایی را در سکوت کرملین تکان میداد. مردم چه در میدان سرخ و چه از پنجره خانه‌هایشان نظاره‌گر این لحظه تاریخی بودند. بسیاری نمی‌دانستند که آیا باید اشک بریزند، شادی کنند یا تنها سکوت اختیار کنند. یک امپراتوری به پایان رسید، اما میراث آن هنوز زنده است. فروپاشی و نظم جهانی جدید. فروپاشی شوروی یکی از بزرگترین تحولات ژئوپلیتیکی قرن 20 بود. ایالات متحده به عنوان تنها ابرقدرت پایان جنگ سرد را اعلام کرد. ایالات متحده به تنها ابرقدرت جهان تبدیل شد. این تحولات نظم جهانی را تغییر داد و ایده جهانی یک قطبی را مطرح کرد. پیدایش جمهوری‌های جدید. 15 جمهوری از روسیه گرفته تا کشورهای کوچکتر مثل مولداوی از دل شوروی متولد شدند. هر یک مسیری متفاوت را انتخاب کردند. برخی به غرب پیوستند و برخی دیگر راهی مستقل‌تر شدن را پیش گرفتند. چالش‌های جدید بین‌المللی. جایگزین شدن جنگ سرد با مسائل جدید مانند گسترش ناتو و بحران‌های منطقه‌ای نشان داد که پایان شوروی پایان تنش‌های جهانی نیست. کاندولیزا رایس گفت جهانی بدون شوروی جهانی آزادتر است، اما این آزادی چالش‌های جدیدی به همراه دارد. پیامدهای سیاسی داخلی در جمهوری‌ها. فروپاشی شوروی هر جمهوری را به مسیرهای سیاسی متفاوتی روبرو کرد. روسیه، دوران یلتسین و پوتین. روسیه به عنوان جانشین قانونی شوروی دوران پرچالشی را آغاز کرد. بوریس یلتسین با اجرای خصوصی سازی‌های شتاب زده روسیه را وارد دوران جدیدی کرد، اما این تغییرات فقر و نابرابری شدیدی به دنبال داشت. ظهور ولادیمیر پوتین نشانی از بازگشت ثبات و اقتدار برای بسیاری از مردم بود. جمهوری‌های بالتیک. کشورهای لتونی، لیتوانی و استونی به سرعت مسیر پیوستن به اروپا و ناتو را انتخاب کردند. آنها توانستند به یکی از موفق‌ترین نمونه‌های تغییرات پس از شوروی تبدیل شوند. آسیای مرکزی و قفقاز. برخی جمهوری‌ها مانند قزاقستان و ازبکستان به نظام‌های استبدادی جدید روی آوردند. در قفقاز نیز درگیری‌های قومی و جنگ‌ها مانع ثبات و پیشرفت شد. لئونید کراوچوک، رئیس جمهور اوکراین گفت استقلال یک فرصت است، اما هیچ کس ما را برای این چالش آماده نکرده بود. تأثیرات اقتصادی، بحران و نابرابری. فروپاشی شوروی اقتصاد آن را با بحرانی بی سابقه روبرو کرد. خصوصی‌های شتاب زده. در روسیه شرکت‌های دولتی به سرعت خصوصی شدند، اما این روند بیشتر به نفع اولیگاریش‌ها و مقام‌های قدرت طلب بود و نابرابری شدیدی ایجاد کرد. ارزش روبل سقوط کرد، تورم سرسام‌آور شد و میلیون‌ها نفر به زیر خط فقر رفتند. با این حال این فروپاشی درهای جدیدی به روی تجارت و بازارهای آزاد هم باز کرد. مارینا، یک معلم بازنشسته از مسکو، میگوید در زمان شوروی همه چیز حداقل قابل پیش بینی بود. حالا آزادی داریم اما نمیدانیم چه کنیم. تأثیرات اجتماعی، جستجوی هویت. فروپاشی شوروی مردم را با بحران هویت روبرو کرد. بسیاری از مردم به ویژه نسل‌های مسن‌تر هنوز به دوران شوروی با حسرت نگاه می‌کنند.
امنیت شغلی، ثبات نسبی قیمت‌ها و حس وحدت و تعلق به یک جامعه بزرگ برای آنها خاطرات گرامی است. موجی از ملی‌گرایی جمهوری‌های مختلف را در بر گرفت و درگیری‌های قومی و جدایی طلبی‌هایی در قفقاز و اوکراین را به همراه داشت و این ناشی از ناسیونالیسم و درگیری‌های قومی بود که در پسا شوروی رخ داد. اولگا، یک بازنشسته از سن پترزبورگ، میگوید ما دیگر شوروی نیستیم، اما هنوز نمیدانیم که چه چیزی هستیم. این سردرگمی بزرگترین میراث آن دوران است. تأثیر بر جنبش‌های چپ و سوسیالیستی. فروپاشی شوروی ضربه‌ای سنگین به جنبش‌های سوسیالیستی در سراسر جهان وارد کرد. بسیار از جنبش‌های چپ مشروعیت خود را از دست دادند و مجبور شدند ایدئولوژی‌های خود را بازتعریف کنند. برخی جنبش‌ها مانند حزب‌های چپ اروپایی به سمت دموکراتیزه کردن ایده‌های خودشون رفتند. در آمریکای لاتین رهبرانی مثل هوگو چاوز تلاش کردند سوسیالیسم را با شرایط جدید جهانی تطبیق دهند. هوگو چاوز گفت: فروپاشی شوروی به ما یادآوری کرد که سوسیالیسم باید خود را باز تعریف کند، اما هرگز نباید از آرمان‌هایش دست بکشد. مسائل زیست محیطی، میراث نامطلوب. فروپاشی شوروی تأثیراتی بر محیط زیست نیز داشت. رها شدن تأسیسات هسته‌ای. بسیار از تأسیسات صنعتی و هسته‌ای بدون نظارت رها شدند که خطرات زیست محیطی بزرگی ایجاد کرد. مناطق صنعتی سابق مانند سیبری و اوکراین با مشکلات آلودگی شدیدی روبرو شدند که تا امروز این آلودگی‌های صنعتی ادامه دارد. جهانی بدون شوروی. جهان بدون شوروی همچنان در حال سازگاری با پیامدهای این فروپاشی است. روابط روسیه و غرب، تنش‌های جدید به ویژه در موضوع گسترش ناتو و بحران اوکراین نشان می‌دهد که سایه شوروی هنوز بر روابط بین‌المللی سنگینی می‌کند. فروپاشی شوروی البته الهام بخش بسیاری از جنبش‌های دموکراسی خواهانه در اروپای شرقی و آسیا شد. پایانی برای یک آغاز. شوروی دیگر وجود ندارد، اما میراث آن در سیاست، اقتصاد، فرهنگ و حتی زندگی روزمره مردم باقی است. این میراث برای برخی نوستالژی و برای برخی دیگر درسی برای آینده است. مارینا، همان معلم روسی، میگوید ما دیگر شوروی نیستیم، اما هنوز نمیدانیم که چه هستیم. شاید این بزرگترین میراث آن دوران باشد. یک سؤال بی پاسخ. این پایان یک امپراتوری است، اما آغاز داستانی جدید برای جمهوری‌های شوروی سابق و برای جهان. سپاسگزاریم که تا انتهای سریال داستانی سقوط شوروی همراه ما بودید.